با سلام خدمت دوستان عزیز و علاقمندان کانال لایفپدیا. امیدوارم هر جا که هستید حالتون خوب باشه و دلتون شاد. امروز میخواستم راجع به رواقیگری با هم صحبت بکنیم. فلسفه رواقیگری، فلسفه‌ای برای زندگی آرام و هدفمند. رواقیگری و یا استویسیزم ریشه در تاریخ داره. هزاران سال گذشته در دل روم و یونان باستان شروع شد، اما همچنان امروز کاربرد داره. روانشناسان ازش بهره میگیرن، مدیران ازش بهره میگیرن و هر آن کس که در زندگی دچار چالشی است میتونه از این فلسفه استفاده کنه و خودش رو آرامتر بکنه. مارکوس اولریوس، امپراتور فیلسوفی که در جنگ ها به این فلسفه بال و پر داد و شروع به نوشتن کرد. اپیکتوتوس که در اسارت یاد گرفت که آزادی واقعی در درون انسان هاست. در کل رواقیگری به ما یاد میده که در برابر شدائد زندگی، در برابر دردها، تغییرات، شکستها و حتی مرگ چگونه آگاهانه، مسئولانه تصمیم بگیریم و عمل بکنیم. رواقیگری باستانی است. بیش از 300 سال قبل از میلاد مسیح توسط زنون مبانی ابتدایی شروع شد. در روم باستان به اوج شکوفایی خودش رسید و متمرکز است بر فضیلت، آن چیزی که در انگلیسی بهش میگن ویرچو. رواقیگری بر فضایلی چون خرد، عدالت، شجاعت، خویشتن‌داری استواره. رواقیون معتقد بودند و همچنان هستند که این فضائل زندگی رو معنادار و خوب میکنه. هدف غایی این فلسفه رسیدن به آرامشه، رسیدن به یک استیت روحی روانی به نام آتاراکسیا هستش. اگر به آتاراکسیا برسیم، در مواجهه با چالش ها و سختی های زندگی همچنان آرام و مسئول میمونیم و میتونیم بپذیریم اون چیزی که برامون قابل کنترل نیست و میتونیم متمرکز بشیم بر آن چیزی که واقعا در دست ماست. اصول کلیدی رواقیگری، بنیادی ترینش، یکی از بنیادی ترینهاش همین تمایز قائل شدن بین آن چیزی است که ما میتونیم کنترلش کنیم. ما فکرمون رو میتونیم کنترل کنیم، ما واکنش هامون رو میتونیم کنترل کنیم، اما نمیتونیم رویدادهای بیرون از ما رو کنترل بکنیم، نمیتونیم اعمال دیگران رو کنترل بکنیم. آنچه که به درون ماست تا مقدار بسیاری طبق فلسفه رواقیگری در کنترل ماست و آنچه در برون ماست از کنترل ما خارجه. ما باید بتونیم واقعیت رو بپذیریم، واقعیت رو بپذیریم همون گونه که هست، نه اون گونه که ما میخواهیم باشه. خیلی مهمه که بدونیم در فلسفه رواقیگری پذیرفتن واقعیت به معنی تسلیم شدن نیست، بلکه نوعی رهایی و ریدمشن درش هست، نوعی رستگاری درش هست، رهایی از بیهوده مقاومت کردن در برابر اموری که در دست ما نیست. در فلسفه رواقیگری بیش از 2300 سال قبل تأکید شد که در حال زندگی باید کرد و بر حال باید تمرکز کرد. آینده هنوز نیامده و گذشته و تنها زمانی که ما داریم و تنها چیزی که احتمالاً کنترلی برش داریم زمان حال هست. اصل بعدی اصل فضیلت و اخلاقه. رواقیون برای فضائل اخلاقی و اخلاق نیکو بسیار ارزش قائل هستند و فکر میکنن
اگر ما بتونیم نیکو زندگی کنیم و اخلاقی زندگی کنیم، این خود به خود پاداش همان زندگی است. بسیار مهم این موضوع که رواقیون پاداششون رو در همان زمان حال میگیرند و دنبال آینده موهوم و نامعلوم نیستند. بسیاری از چهره‌ها در طول تاریخ به این درخت تنومند رواقیگری شاخ و برگ بسیار دادن، اما مارکوس اورلیوس، همون امپراتور فیلسوفی که کتاب جاودانی تأملات رو نوشته، او همان شخصیتی است که در فیلم گلادیاتور مارکوس اورلیوس هست و اون پیرمردی که در اول فیلم توسط فرزندش کشته میشه. در کتاب تأملات مارکوس اورلیوس درس های رواقی رو برای هدایت زندگی به ما میده و به ما یادآوری میکنه که چگونه باید در شرایط مشکلات روزمره چگونه برخورد کرد و او به عنوان یک امپراتور چه کار کرده. چهره دیگر رواقیون اپیکتتوس هست. یک برده بود اپیکتتوس. تصور کنید یک برده که با تأکید به عقل گرایی و صبر تبدیل به یکی از بزرگترین فلاسفه شد. او مدت‌های بسیاری از زندگیش رو در زندان و در اسارت و حبس بود. او به این رسید که ما باید تمرکز کنیم روی آن چیزی که در اختیار ماست. سنکا که شاید معروف ترین فیلسوف رواقیگری باشه و مشاور امپراتور نرون بوده، آثاری که سنکا داره پر از درس‌های عملی درباره غم، ناراحتی، خشم، خوشبختی و مرگ است. فلسفه pain and pleasure یعنی درد و لذت که فلسفه‌ای که امروز هم بسیاری با اون صحبت میکنن و میگن زندگی انسان در نهایت افزودن پلژر و یا لذت هست و کاستن پین و یا درد هست. ریشه های این فلسفه در فلسفه رواقیگری است و شروعش با سنکاست. زنون، کسی که بنیانگذار رواقیگری بوده و اصلا به این دلیل به این فلسفه رواقیگری میگن، برای اینکه در کاخهای آتن بین رواقها و یا ستونها درسش رو ارائه میکرده و به این دلیل به این فلسفه رواقیون گفته میشه. زنون تأکید بسیاری داشت که ما باید از طبیعت یاد بگیریم، از طبیعت بی حافظه، از طبیعتی که نه گذشته رو میفهمه و نه آینده رو. زنون بارها به حیوانات اشاره میکنه و به نظر زنون حیوانات فیلسوف های رواقی هستند. مارکوس اورلیوس و کتاب تأملات رو نمیشه نادیده گرفت. شاید مهمترین کتاب فلسفه رواقیگری هست که در بحبوحه جنگ و سختی نوشته شده توسط یک امپراتور روم. این کتاب رو اون موقع ننوشت که چاپش بکنه، کتاب رو نوشت برای خودش، کتاب رو نوشت که به خودش یادآوری کنه که حالاتش چه بوده. اما چه زیباست که همچنان در اختیار ماست اون یاد داشتم. مارکوس اورلیوس به طور مداوم به خواننده که در واقع خودش بوده رجوع میکنه و ارجاع میده خواننده رو به شناخت افکار خودش، به درونیابی خودش. تأکید بسیار میکنه که فضیلت در عمل کردن هست، فضیلت در انجام کارهای خوب است و زندگی خوب زندگی است که بر اساس
فضیلت‌های اخلاقی انجام بشه. بارها و بارها در کتاب تأملات و در بحبوح‌های سختی مارکوس اورلیوس میگه که زندگی همین الانه، نه گذشته‌ای که رفته و نه آینده‌ای که نیامده، و تنها چیزی که ما روش کنترل داریم همین الانه. مارکوس اورلیوس خودش رو تسلیم سرنوشت نمیدونه، بلکه میگه من میپذیرم اون چیزی رو که نمیتونم تغییر بدم، و میگه که این کلید آرامشه، پذیرفتن و رهایی از بیهوده رنج بردن از تأکید به تغییری که برای من قابل انجام نیست. تأکید میکنه که خودمون رو باید رها کنیم. یکی از حرفهایی که مارکوس اورلیوس در کتاب تأملات میزنه، میگه وظیفه انسان چیزی نیست به غیر از درک تفاوت بین آن چیزی هست که تغییر رو میتونه درش ایجاد بکنه و آن چیزی که نمیتونه درش تغییر ایجاد بکنه، و بعد مسئولانه برخورد کردن. فیلسوف بعدی اپیکتتوس هست و کتابی داره به نام دستنامه. خوشبختانه کتاب به فارسی ترجمه شده. البته خودش این کتاب رو ننوشته، این مجموعی از صحبتاش بوده که توسط شاگردانش جمع‌آوری شده. و این کتاب همونطور که گفتم، اپیکتتوس یک برده و یک زندانی بود، یک بنده و یک محبوس بود. کتاب بسیار بر آزادی درونی و قدرت ذهن و اتفاقات بیرونی تمرکز داره. تأثیر قدرت ذهن بر آرامش. ببینید چقدر حرفها آشناست، حرفایی که امروزه هم ما در این سخنران‌های انگیزشی میشنویم، حرفایی که بیش از 2300 سال پیش زده شده، همچنان با معنی و ارزشمنده. واقعا کجا دیگه میشه این رو پیدا کرد؟ اپیکتتوس میگه آزادی واقعی. حواستون باشه، حواسمون باشه، اپیکتتوس محبوس زندانی راجع به آزادی واقعی صحبت میکنه. میگه آزادی واقعی در گروه رهایی از بیرون ماست و کنترل درون ما. چقدر زیباست. رهایی از بیرون و کنترل درون. تأکید بسیار بر کنترل ذهن میکنه. حرفا که امروز ما خیلی میشنویم، به شکل اشتباه هم میشنویم، که ذهن خود را کنترل کنید. اپیکتتوس هزاران سال قبل این حرفا رو با زیبایی و دقت زیاد صحبت کرده. میگه انسان ها نه با اتفاقات که بلکه با تفسیر خود از اتفاقات ناراحت و یا خوشحال میشن. میگه کنترل بر ذهن و تغییر نگرش قدرت اصلی یک انسانه و وجه تمایز یک انسانه. تأکید بسیار بر رهایی از وابستگی میکنه. باز هم همچون مارکوس اورلیوس تأکید میکنه ما آن جایی که از بیرون خود رهاشیم در درون خود آزاد میشیم و به آرامش میرسیم. در دنیای مدرن و دنیای امروزه رواقیگری با گذشت قرنها همچنان با قدرت در حوزه‌هایی مثل روانشناسی، مدیریت، منابع انسانی کاربرد داره. به خصوص در دهه‌های اخیر وقتی که انسان‌ها با مشکلات بسیار مواجه شدند، یک بازگشت به رواقیگری و رواقیون پیدا شده. CBT یا Cognitive Behavioral Therapy که یک روش برای مقابله با استرس و اضطراب هست، ریشه های اصلیش برمیگرده به رواقیگری. در مدیریت و توسعه راهبری، در مدیریت احساس، بر
آگاهانه و مسئولانه تصمیم گرفتن. تمام آموزه های مدرن مدیریت و رهبری بر بستر رواقیگری بنا شده و یا میشه حداقل ریشه هایی در رواقیگری برای این گونه امور پیدا کرد. و در زندگی روزمره برای من و شما و هر آن کس که با دردی و رنجی و سختی و تغییری روبرو است، رواقیگری و رواقیون ابزاری به دست ما میدن که میتونیم متمایز کنیم خودمون رو از دیگران. میتونیم تشخیص بدیم کدوم امور از آن گونه اموری است که برای ما قابل کنترل و تغییر است و صدمون رو براش بذاریم و کدوم امور جزو اموری است که خارج از ماست، خارج از کنترل ماست و بپذیریمش و رهاشیم از رنج بی پایان تغییر دادن اونها. خب رواقیگری چه سودهایی داره؟ فکر میکنم تا الان واقعا خیلی راجبش صحبت کردیم، اما اگه بخوایم دسته بندی بکنیم، کلا در طول تاریخ رواقیگری و یا استویسیزم بر زندگی آنهایی که اون رو درک کردن، پذیرفتن و اجرا کردن تأثیرات بسیار گذاشته و مهمترینش دستیابی به آرامش و اتاراکسیا بوده. به طور ساده و خلاصه با پذیرش آنچه که خارج از کنترل ماست، ما از نگرانی های بی مورد رها میشیم. وقتی که این گونه شد، ما با مدیریت احساسات خودمون و تمرکز بر خرد، این خرد بسیار مهمه اینجا، و تمرکز بر خرد و عقل گرایی، ما میتونیم تصمیمات بهتر، منطقی تر، مسئولانه تری بگیریم. همچنین ما میتونیم با درک دیگران و پذیرش نقض‌های دیگران، پذیرش ایرادات دیگران و اینکه ایرادات دیگران جزو آن دسته از مواردی است که تا حدی از کنترل ما خارجه، میتونیم روابطمون رو عمیق‌تر کنیم، پایدارتر کنیم و در نهایت تمرکز کنیم به یک زندگی هدفمند مبتنی بر فضیلت و ویرچو و ارزش. وقتی که این کارو بکنیم زندگی معنی پیدا میکنه، هدف پیدا میکنه. حالا چگونه واقعا این کار رو بکنیم؟ چگونه میتونیم رواقیگری رو در زندگی روزمره خودمون به کار ببریم؟ در ابتدا بسیار سخته، تمرین میخواد، بسیار خودآگاهی و شناخت از خود میخواد. به تعداد آدم هایی که رواقیگری رو انتخاب میکنن برای نحوه زندگی کردنشون، به همون تعداد ورژن رواقیگری وجود داره. اگه ما هر روز بتونیم زمانی رو سپری کنیم با اینکه ببینیم واقعا داریم به چی فکر میکنیم و ببینیم این فکرهایی که ما داریم میکنیم در ما چه احساساتی ایجاد میکنه، یک گام بزرگ به سمت خودآگاهی و رواقیگری برداشتیم. بیایم اتفاقاتی که برای ما میفته رو دسته‌بندی کنیم، ببینیم واقعاً کدومی که از این اتفاقا در دست ماست، در کنترل ماست. اگر ما طور دیگری بودیم میتوانستیم کار دیگری بکنیم و بپذیریم اونایی که خارج از اراده ماست و تمرکزمون بذاریم بر آن چیزی که میتوانیم تغییرش بدیم و تمام تلاشمون رو بکنیم برای تغییر آن چیزی که میتوانیم تغییر بدیم و تمام تلاشمون رو بکنیم برای پذیرفتن آن چیزی که نمیتوانیم تغییر بدیم. شکرگزاری یا gratitude یکی از مهمترین
آموزه های رواقیگریه. در اینجا شاید باید ذکر بکنم که رواقیگری یک فلسفه غیر دینی است. ضد دینی من نگفتم، غیر دینی است. و این شکرگزاری لزوما شکرگزاری به یک نیروی برتر از ما نیست. شکرگزاری نسبت به خود، نسبت به آن چیزی که برای خودمون فراهم کردیم، یک تمرینه برای اینکه به ما همچنان گوشزد بکنه در عین اینکه ما بسیاری چیزها رو نداریم، ما رو متمرکز کنه بر آن چیزی که داریم و این نهایتاً آرامش رو به ارمغان میآورد. رواقیگری از ما میخواد بخونیم، ادامه پیدا بکنه این فلسفه و اضافه کنیم بهش. سنکا رو بخونیم، اپیکتتوس رو بخونیم. برای ما بسیار ارزشمند خواهد بود. باور کردنی نیست دوستان، باور کردنی نیست وقتی افکار سنکا رو میخونیم یا مارکوس اورلیوس و یا اپیکتتوس رو، چگونه احساس میکنیم که انگار فردی جلوی ما نشسته و امروزه برای دقیقاً مشکلات شخصی ما راه حل ارائه میده. باور کردنی نیست. انقدر که این فلسفه بروز میشه و توانایی بروز شدن داره. مطالعه و یادگیری و اضافه کردن به این مرزهای شناخت خود، پذیرش واقعیت و شکرگزاری. در نهایت رواقیگری راهی است به سوی زندگی بهتر و این شعار نیست. با رعایت اصول رواقیگری زندگیمون بهتر میشه. فلسفی که بیش از 2000 سال خدمت داره. فلسفی که بر 4 فضیلت کلیدی خرد، عدالت و انصاف، شجاعت و خویشتن‌داری استواره. میگه این 4 فضیلت زندگی را نیکو میکنند و یک هدف داره: آتاراکسیا، آرامش درونی. رواقیگری یک سری تمرین و تئوری خشک نیست، راهکار عملی برای زندگی ارائه میده. به ما در امروز روزمون یاد میده چگونه با چالشامون روبرو بشیم، چگونه احساسات خودمون رو بگیریم دستمون و به آرامش پایدار برسیم. رواقیگری در واقع دعوتی است به خودشناسی، تمرین فضیلت، زندگی آگاهانه در لحظه حال. به جد می توانیم زندگی پربارتر و آرامتر و معنادارتری داشته باشیم. دوستان، رواقیگری به من به شخص یاد داد که گونه‌ای دیگر هم می توان زندگی کرد.